چرا فقر ادامه پیدا می کند؟ سابسکرایب کنید تا در مسیر موفقیت و تغییر همراه شوید. آیا می دونستید بیشتر مردم به خاطر یک اشتباه ذهنی ساده همیشه فقیر می مونند؟ مهم نیست چقدر سخت کار کنند، چون همیشه ذهنشون اونها رو در همون وضعیت نگه می داره. اونا فکر می کنن پول فقط برای آدم‌های خوششانس یا خانواده‌های ثروتمنده. اما حقیقت اینه که ثروت از ذهن شما شروع میشه. اگر باور نداشته باشید که لایق ثروت هستید، هیچ وقت اقدام نمی کنید. ثروتمندان همیشه باهوشتر نیستن. اونها فقط متفاوت فکر میکنن درباره پول، ریسک و رشد. اگر ذهنت رو تغییر بدی، زندگی تغییر میکنه. برای دریافت روزانه نکات روانشناسی ثروت، تغییر ذهنیت مالی و راهکارهای کاربردی و عملی برای رسیدن به آزادی مالی با دکتر راد در آکادمی ثروت همراه شوید و سابسکرایب کنید. تا اپیزودی دیگر.